ایران 71 میلیون رأس، دام سبک، گوسفند و بز دارد. بر اساس آمار رسمی، تا قبل از شیوع طاعون، 12 میلیون رأس دام عشایر بدون خریدار مانده بود، چرا که در جامعه فقرزده ایران، مصرف گوشت نسبت به سال گذشته 50% کاهش یافته است. سال 90 مصرف ماهانه گوشت کم درآمدترین خانوارها 700 گرم در ماه بود. این رقم در سال 98 به 300 گرم کاهش یافت و در سال 1400 گوشت از سفره دهک‌های پایین اساساً حذف شد. اکنون مصرف کنندگان گوشت عمدتاً طبقه مرفه حاکم و اطرافیانش است. در نتیجه مصرف بازار داخلی گوشت از 1 میلیون تن در سال به 250,000 تن سقوط کرد. آن هم در شرایطی که رژیم با وجود 4,100,000 دام فقط در شمال کشور پیوسته گوشت یخ زده از خارج وارد می کند. اکنون 20% سوپرمارکت ها، 10% واحد های فروش فراورده های گوشتی و 10% قصابی های تهران تعطیل شدند. در حالی که با نابودی صنعت دامداری، 70,000 نفر از جمعیت 1,200,000 نفری عشایر ایران سال گذشته ورشکسته شده و حاشیه نشین شهرها شدند. ظاهراً طاعون رژیم از طاعون دامی کشنده تر است.